از آخرین باری که دیدمت دقیقاً 18 روزه که میگذره. هر شب وقت خواب لحظه آخر رو تصور میکنم و بغلت میکنم و میخوابم. حس قشنگی، انگار که هنوزم اینجایی. از آخرین باری که دیدمت 42 روزه که میگذره. دیگه تصورت نمیکنم خودت شبا میای بخوابم. یه جوری نگاه میکنی که چشمات میگه که میخوای بمونی. من میشناسم این چشما رو، دروغ نمیگه. از آخرین باری که دیدمت حدود 5 ماه و 24 روزه که میگذره و تقریبا داره میشه 6 ماه. همه عکساتو چسبوندم به دیوار که جز به جزء صورتتو یادم باشه، مخصوصا خندهات. آخه دلم میخواست نقاشیت کنم، ولی بین خودمون بمونه که من نقاشی بلد نیستم. من فقط بلدم بنویسم برات. تو هم نه بلدی ببینی نه بخونی. از آخرین باری که دیدمت تقریبا 1 ساله که میگذره. پیرهنی که برات خریدم هنوزم اینجاست. تو هیچ وقت نپوشیدی، ولی من انقدر تو این تصورت کردم و قربونت رفتم که بوی عطر تو رو میده. میذارمش روی سینم، میشه نفس بکشمت. از آخرین باری که دیدمت 2 ساله که میگذره. انگار باید به این فکر کنم که دیگه قرار نیست ببینمت. راستش دلم برات خیلی تنگ شده. تو اصلا به من فکر میکنی؟ آخرین باری که همو دیدی؟ از آخرین باری که دیدمت تقریبا 4 ساله که میگذره. نمیدونم کجایی و چی کار میکنی. بوی عطر تو یادم نیست. حتی دیگه روی پیرهنی که برات خریدم هم نیست. یعنی دیگه توی خیالم هم نپوشیدیش. امروز آخرین گلی که برات خریدم هم پوسید. دیگه نمیخرم. تا کی ما بپوسیم؟ از آخرین باری که دیدمت 5 ساله که میگذره. تو این 5 سال اتفاقای زیاد افتاد، ولی هیچ کدوم باعث نشد که فراموش کنم آخرین باری که دیدمت چه روزی بود، چه ساعتی و چی پوشیده بودی. بارون میومد مگه نه؟ از آخرین باری که دیدمت بارونای زیادی اومد، ولی هیچ کدوم مثل اون نبود. تو تا حالا بارونی برات فرق داشته؟ از آخرین باری که دیدمت 7 ساله که میگذره. عکساتو از روی دیوار برداشتم. راستش دیگه نمیخوام بکشم. تو حالا دیگه جزئیات صورتت فرق زیادی کردی که من ندیدم. شاید موهات سفید شده، شایدم سفیدتر. از آخرین باری که دیدمت 9 ساله که میگذره. انقدر به خنده‌های تو فکر کردم که خنده خودم رو یادم نیست، ولی هنوز یادمه وقتی میخندیدی حالت صورت چطور میشد و گوشه چشمات خط میافتاد. امروز درست 12 ساله که ندیدم تو. صدات رو نمیتونم خیلی خوب به یاد بیارم. چند شب پیش خوابتو دیدم، با هم حرف زدی، ولی صدات واضح نبود. انگار از ته چاه میومد. هی خاطراتمون رو مرور میکنم، حرفایی که زدی و یادم میارم که صدات رو به یاد بیارم، اما قشنگ نیست. از آخرین باری که دیدمت 13 ساله که میگذره، ولی من کمتر از قبل بهت فکر میکنم. از آخرین باری که دیدمت 14 سال و 7 ماه و 7 ساعتی که میگذره. راستش دیگه بهت فکر نمیکنم و به خودم فکر میکنم. مثلا به این که آخرین باری که دیدمت چقدر حالم خوب بود و دیگه بعد اون نه. بعد از اون اتفاقای زیادی افتاد که حالم خوب نباشه. همیشه سعی کن حالا خوب کسی باشی، مثل آخرین باری که دیدمت. هیچ وقت دلم نمیخواست آخرین باری که میبینمت آخرین باری باشه که میبینم.